مسلمان باید در محیط خانه دلارام شوهر و فرزندانش باشد، مایه آرامش زندگی و آسایش محیط خانواده باشد، در دامن پرمهر و پرعطوفت و با سخنان پرنکته و مهر آمیزش فرزندان سالمی را از لحاظ روانی تربیت کند. انسانهای بی‌عقده، انسانهای خوشروحیه، انسانهای سالم از لحاظ روحی و اعصاب در دامان او پرورش پیدا بکنند. مردان و زنان و شخصیت‌های جامعه را به وجود بیاورد. از هر سازنده‌ای مادر سازنده تر و با ارزش تر است. این رشته‌های به شدت رقیق و نازک اعصاب کودک رو فقط سرانگشت ظریف و لطیف مادر هست که میتوانه از هم جدا کنه که عقده به وجود نیاد، گره به وجود نیاد. هیچ کس دیگه نمیتونه، یعنی هیچ انسان دیگری از جنس زن نباشه نمیتونه. این کار زنانه است.